توی تابستون 1404 ساکنین یکی از برجای منطقه سعادت‌آباد تهران بوی تعفن شدیدی رو احساس کردند و با پلیس تماس گرفتن. بوی تعفنی که شبیه به فاسد شدن جسد انسان بود. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. قبل از شروع این ویدیو رو لایک کن و در حین تماشای این پرونده نظرتو برام کامنت کن. تیم امداد و پلیس به محل رسیدن، وارد اون واحد مسکونی شدن و چیزی که اونجا کشف کردن فراتر از تصور بود. اونا با جسد 34 نفر از اعضای یک خانواده مواجه شدن که همشون روی زمین افتاده بودن، زبوناشون بریده شده بود و دهنشون دوخته شده بود و توی دهنشون با کود حیوانی پر شده بود. به نظر می اومد این صحنه جرم یه نقاشی جهنمیه که از خود جهنم فرستاده شده. پزشکی قانونی اعلام کرد که قربانی‌ها اول با قرص دیازپامی که بهشون خورونده شده بیهوش شدن و بعدها شایعه شد که همشون به خاطر گاز گرفتگی به قتل رسیدن و این گاز گرفتگی یک گاز گرفتگی عمدی بوده. بین اون اجساد جسد 2 نوجوان هم شناسایی شد به نام امیر و اهورا که هر دوشون سر و صورتشون خورد شده بود و به نظر می اومد با یک جسم سنگین به سر و صورت و جمجمه اینها آسیب وارد شده. همچنین جسد 2 دختر هم بین اجساد به چشم می‌خورد. دختری به نام غزل و پریماه که هر دوشون توی بغل همدیگه جون داده بودن و دندوناشون خورد شده بود. خونه بلافاصله پلمب شد و گره اصلی این پرونده با کشف یه ضبط صوت زیر تخت خواب اون خونه باز شد. آخرین صدای ضبط شده صدای زنی بود که با یه لحن بغض‌آلود میگفت علی، این همون خونه‌ایه که احساسات منو توش زنده خاک کردی. پلیس با تحلیل صدا و تطبیقش به متهم اصلی رسید. یلدا، زن 28 ساله، همسر علی، یکی از اعضای خانواده مقتولین. یلدا بعد از دستگیری توی بازجویی با خونسردی به جنایتش اعتراف کرد. اون میگفت توی خانواده شوهرش رسم بوده که همشون باید حتما با فامیل ازدواج کنن و از اونجایی که یلدا یه دختر غریبه بوده مدام تحقیرش میکردن و علی رو سرزنش میکردن. علی همسرش هم هیچ وقت پشت اون در نمی اومده و همیشه از خانوادهش پشتیبانی میکرده. یلدا میگه من سالها سکوت کردم اما بالاخره تصمیم گرفتم که این سکوت تلخمو به تک تکشون تحمیل کنم. طبق اعترافات یلدا اون همه خانواده شوهرش رو برای مهمونی خانوادگی دعوت میکنه و توی نوشیدنی اونا داروی خواب‌آور میریزه و بعد از اینکه خیالش راحت میشه همشون بیهوش شدن دونه دونه‌شون رو به قتل میرسونه. دوختن لب اجساد و پر کردن دهنشون با کود در واقع یه حرکت نمادین بود که ریشه از خشم و کینه قدیمی یلدا داشت. در واقع اون میخواست با این کار سکوت ابدی رو به کسایی هدیه بده که یه عمر زبونشون به توهین برای اون باز شده بود و هیچ چیز دیگه ای از این خانواده نشنیده بود. دقیقاً 16 ساعت بعد از انتشار این خبر یه تکذیبیه روی سایت‌های خبری از طرف پلیس آگاهی تهران منتشر شد. در واقع این تکذیبیه نشون میداد خبری که توی فضای مجازی منتشر شده مبنی بر کشف 34 جسد توی یه خونه، اونم توی سعادت‌آباد تهران، از اساس کذب و شایعه بوده. پلیس گفت این موضوع صحت نداره و هیچ گونه مورد مشابهی هم وجود نداشته. در نهایت مشخص شد که این خبر حاصل افکار یه نوجوان بوده که توی تلگرام یه کانال جنایی زده و اونجا یه سری داستان‌های جنایی از خودش می‌نویسه و منتشر می‌کنه و به خیال خودش نویسنده ژانر جناییه. از اونجایی که این نوجوان سالها
شاهد این بوده که مادرش از طرف خانواده پدریش مورد اذیت و آزار قرار میگیره، تلاش کرده با نوشتن یه داستان خیالی جنایی از تک تک اون افراد انتقام مادرش رو بگیره. اما رسانه ها قبل از اینکه مطمئن بشن که این خبر اصلاً صحت داره یا نه اون رو منتشر کردن و در واقع کل جامعه تحت تاثیر افکار یک نوجوان قرار گرفت. البته که ما توی ایران پرونده های واقعی این چنینی کم نداشتیم که عروس دست به قتل خانواده شوهر یا مادر شوهرش زده، مثل پرونده کبرا رحمانپور یا اون عروس تبریزی که توی کانال هست، میتونید بعداً ببینید. ولی میتونم به پرونده های زیادی اشاره کنم که شاید خیلی هاش رو نشنیده باشید، مثل پرونده حوریه. این اتفاق و این پرونده توی خیابون مارالان تبریز اتفاق افتاد. عروس این خانواده تبریزی با همدستی دوست پسرش و 2 نفر دیگه دست به قتل مادر شوهر، پدر شوهر و برادر شوهرش میزنه. شاید براتون سوال باشه که به شوهرش رحم کرده، اونو نکشته، اما باید بهتون بگم اولین کسی که دستور قتلش صادر شد شوهر حوریه بود. حوریه 29 ساله به خاطر اختلاف با شوهرش و انتقامجویی با 3 نفر وارد رابطه شد، چون احساس میکرد شوهرش بهش خیانت کرده و خانواده شوهرش مدام توی تصمیمات زندگیشون دخالت میکنن. این زن اول با فردی به نام مهدی که 23 سالش بود رابطه نامشروع برقرار میکنه و بعد از پسره میخواد که شوهرش رو به قتل برسونه، اما در نهایت با مخالفت مهدی مواجه میشه. با وجود اینکه مهدی با این کار مخالف بوده، اما 2 تا از دوستاشو به حوریه معرفی میکنه تا اونا براش این کار رو انجام بدن و در نهایت حوریه به اون 2 نفر مبلغ 100 میلیون پیشنهاد میده تا بعداً به عنوان دستمزد بهشون پرداخت کنه. توی تاریخ 29 فروردین سال 85 فرهاد و رضا 2 تا دوستای مهدی از دیوار خونه حوریه میرن بالا تا شوهرش که اسمش محمد بوده رو به قتل برسونن و بعد هم با وسوسه حوریه اونجا یه تصمیم جدید میگیرن که مادر شوهر و پدر شوهر و برادر شوهر اون رو هم به قتل برسونن. مادر شوهر حوریه به دست فرهاد و رضا به قتل میرسه و پدر شوهرش به دست خود حوریه و بعد هم میرن طبقه پایین سراغ برادر شوهرش و اونجا با کمک همدیگه اون رو هم به قتل میرسونن. این فاجعه روبروی پمپ بنزین مارالان تبریز رخ داده بود. پدر 70 ساله خانواده رضا نجاتی و همسرش زهرا گل محمدی 60 ساله به همراه پسرای 32 و 26 سالشون قتل عام شده بودن. حوریه توی دادگاهش در مورد جنایتش گفته با شوهرم اختلاف داشتم و احساس می‌کردم خانواده‌اش توی این مورد نقش مهمی دارن. به خاطر همین ازشون کینه به دل گرفتم. اون توی دادگاهش گفته مدتی از آشناییش با مهدی که گذشته این جریان رو با مهدی مطرح کرده و ازش خواسته شوهرش رو به قتل برسونه، اما مهدی مخالفت کرده و گفته به هیچ عنوان حاضر نیست دست به این جنایت بزنه، ولی از طرف دیگه میترسیده که حوریه رابطش رو با اون قطع کنه. برای همین وقتی اصرار حوریه رو میبینه 2 تا از دوستاشو به اون معرفی میکنه که در مقابل پول این کارو براش انجام بدن. و نکته جالبش اینجاست که حوریه با فرهاد و رضا دور از چشم مهدی رابطه برقرار میکنه و چون میدونسته اونا لنگ پولن بهشون پیشنهاد پول و طلا میده. شب 29 فروردین حوریه در خونه و آپارتمانو باز میذاره تا این 2 نفر به راحتی وارد خونه بشن. وقتی وارد خونه میشن محمد شوهر حوریه خواب بوده، برای همین به راحتی دست و پای این مردم میبندن و اونو ستایی به قتل میرسونن. اما جالبه که به این موضوع اشاره نکردن که این مردو دقیقاً با چی و چطوری به قتل رسوندن. اما جلوتر خود حوریه توی دادگاهش به این موضوع اشاره میکنه که از طناب و چاقو هم استفاده کردن. معمولاً توی اینجور قتل ها جزئیات منتشر نمیشه تا مردم ازش الگو برداری
نکنن. حوریه میگه اون لحظه شعله‌های کینه و انتقام از خانواده شوهرم توی وجودم بیشتر شد. دلم میخواست پدر شوهر و مادر شوهرم به قتل برسونم. همونجا از اون 2 نفر میخواد که کار این 2 نفر رو هم تموم کنن. اونا هم قبول میکنن و وارد آپارتمان پدر شوهرش میشن. پدر شوهر حوریه خواب بوده و حوریه میگه خودم با طناب خفش کردم و اونا هم با کمک همدیگه مادر شوهرمو از پا درآوردن. حوریه میگه برای اینکه نقشمون کامل بشه باید برادر شوهرم میکشتم و برای اینکه اونا رو راضی کنم تا اون رو هم به قتل برسونن تمام طلاهایی که مادر شوهرم به خودش آویزون کرده بود و از جسدش جدا کردم و به اونا دادم. حوریه به اون 2 نفر گفت با کشتن برادر شوهرم این یه جنایت و قتل عام خانوادگی محسوب میشه و بعدها پلیس به ما شک نمیکنه و فکر میکنه یه نفر با این خانواده خصومت داشته و امکان نداره که ما 3 نفر شناسایی شیم. رضا و فرهادم قبول میکنن و آروم وارد آپارتمان برادر شوهر حوریه میشن. وقتی وارد ساختمون میشن برادر شوهرش خواب بوده اما بعد از چند دقیقه بیدار میشه و وقتی متوجه حضور اونا میشه شروع میکنه به مقاومت کردن که در نهایت با چند ضربه چاقو از پا در میاد. و جالبتر از همه اینه که جسد محمد و ستایی با کمک هم منتقل میکنن به آپارتمان برادرش تا راز این جنایت رو به خیال خودشون پنهان کنن. اما در نهایت توی تاریخ 26 تیر ماه سال 86 این زن اعدام میشه. متاسفانه توی ایران عروسای قاتل کم نیستن ولی این افراد از اول قاتل نبودن بلکه توهینا و تحقیرای خانواده شوهر از اونا یه قاتل ساخت و باعث شد اونا یه تصمیم اشتباه بگیرن و زندگی خودشون و اطرافیانشون رو تباه کنن. یکی دیگه از این عروسهای قاتل نرگس 32 ساله بود. عصر 28 بهمن سال 92 پلیس یه جسد حوالی دماوند پیدا کرد. جسد متعلق به یه خانم سال خورده بود که اونو توی یه ملافه، پتو و یه پلاستیک بزرگ پیچیده بودن و علت فوتش ضربات محکم به سرش بود. 2 روز بعد خانواده مقتول جسد مادرشون رو شناسایی کردن و مقتول طیبه لاجوردی خواهر شهید اسدالله لاجوردی بود. این خانم توی خونه خودش توی شرق تهران کلاس قرآن برگزار می‌کرد. ایشون 27 بهمن به طرز مشکوکی ناپدید شدن و با توجه به حساسیت پرونده تیمی از ماموران پلیس آگاهی و اطلاعات تحقیقات این پرونده رو شروع کردن و بعد هم با بررسی خونه مقتول هویت قاتلش مشخص شد. قاتل طیبه عروس 32 سالش نرگس بود که همزمان با گم شدن مادر شوهرش فرش خونه رو شسته بود و همچنان آثار خون روی دیوار و راه پله خونه به چشم میخورد. نرگس تحت بازجویی قرار گرفت و 1 اسفند همون سال به قتل اعتراف کرد و گفت بعد از جنایت با همدستی مرد وکیلی که همسر سابقش بوده جسد رو از خونه خارج کردن. از وکیل جماعت چنین کاری واقعا بعیده چون سوگند خوردن و کاملا در جریان عواقب همکاری توی چنین کاری هستن. عجیب تر از همه این بود که این خانوم از این آقا جدا شده بود و دوباره ازدواج کرده بود اما همچنان با مرد قبلی که وکیل بود در ارتباط بوده. همدست این زن تحت تعقیب قرار گرفت و بعد از ماه‌ها توی دام پلیس افتاد. توی این پرونده نرگس متهم به قتل عمد بود و سعید شوهر سابقش متهم به مخفی کردن جسد مقتول. 2 پسرای مقتول به عنوان اولیای دم برای قاتل مادرشون تقاضای قصاص و برای همدست اون اشد مجازات رو خواستن. همچنین اعلام کردن به هیچ عنوان حاضر به گذشت نیستن. نرگس دقیقاً 6 ماه قبل از قتل با شوهر دومش ازدواج کرده بود و در مورد مادر شوهرش میگفت اون زن فوق‌العاده خوبی بود اما بزرگترین مشکلش این بود که توی مسائل من و شوهرم
مدام دخالت میکرد، نظر میداد و اجازه نمیداد ما برای زندگیمون تصمیم بگیریم. نرگس چندین بار با شوهرش صحبت کرده بود تا راضیش کنه از این خونه برن و یه جای دیگه شهر یه خونه اجاره کنن تا از مادر شوهرش جداشن، چون این زن با اونا زندگی میکرد و مخالف سرسخت رفتن اونا بود. نرگس میگه روز حادثه حوالی ساعت 1 مادر شوهرش اومده خونهشون و بهش گفته من اجازه نمیدم هیچ وسیله‌ای از این خونه خارج کنید. نرگس توی بازجوییاش گفته من توی زندگی فقر مالی و بیمهری دیده بودم و دوست نداشتم دیگه فقیر باشم یا کسی بخواد توی زندگیم دخالت کنه و به جای من تصمیم بگیره. نرگس به مادر شوهرش اون روز گفته ما میخوایم خودمون برای زندگیمون تصمیم بگیریم و بعد از جاش بلند شده که همون لحظه مادر شوهرش دست انداخته و موهای نرگس رو کشیده. نرگس هم چشمش میخوره به میله آهنی که کنار سالن بوده، اونو بر میداره و چند ضربه به سر مادر شوهرش میزنه. نرگس به پلیس گفته من وقتی عصبانی میشم هیچ کنترلی روی اعمالم ندارم و چندین بار شده توی عصبانیت شوهر خودم رو کتک زدم. همچنین میگه اون روز من تنها بودم و طیبه توی بغل خودم جون داد. بعد از اینکه طیبه به قتل میرسه فوراً با سعید شوهر سابقش تماس میگیره و ازش کمک میخواد، اما بعدها توی دادگاه رابطش با سعید و منکر میشه. سعید و نرگس زمانی با هم آشنا شدن که نرگس توی دفتر وکالت این مرد به عنوان منشی کار میکرد و به مدت 1 سال نرگس به عقد سعید در اومده بود. 1 ساعت بعد سعید خودشو به اونجا میرسونه و با دیدن جسد شوکه میشه. تا میاد به پلیس زنگ بزنه نرگس تهدیدش میکنه. در واقع نرگس سعید رو به عنوان دایی خودش به خانواده شوهرش معرفی کرده بود و به سعید میگه اگر کمکم نکنی این دایی بازی رو لو میدم. نرگس میگه من جسد رو پتو پیچ کردم. سعید رفته بود دنبال کارگر و نیم ساعت بعد با 2 کارگر برگشت و جسد رو از خونه منتقل کرد به دماوند. اما سعید توی دادگاه گفته که من هیچ نقشی توی این قتل نداشتم و وقتی رسیدم اونجا طیبه مرده بود. فقط 2 کارگر آوردم. به کارگرها گفتم قراره یه سری لوازم کشاورزی رو برام جابجا کنن و بهشون نفری 50,000 تومان پول دادم. بعدم جسد و حوالی دماوند رها کردم. وکیل نرگس در دفاع از موکلش گفته نرگس وقتی عصبانی میشه اراده و قدرت تصمیم گیری نداره. اون چند سال قبل با یه مرد اصفهانی ازدواج کرده بود و توی اون ازدواج هم به پدر شوهر خودش حمله کرده بود و اونو روانه بیمارستان کرده بود. و جالبه بهتون بگم وقتی نرگس میرسه پای چوبه دار خانواده مقتول اون رو میبخشن و اعدام نمیشه. توی پرونده هایی که عروس مرتکب قتل خانواده شوهر یا مادر شوهرش میشه تنوع زیادی وجود داره، اما یه پرونده هست که خودم به شخصه خیلی تحت تاثیرش قرار گرفتم، همون پرونده عروس کم سنی که قتل مادر شوهرش رو صحنه سازی کرد. این پرونده توی سال 99 توی مشهد رخ داد و عروس این خانواده میگه از روزی که با شوهرم ازدواج کردم ناچار شدم با خانواده شوهرم زندگی کنم، اونم توی طبقه دوم ساختمون مادر شوهرم توی خیابون فدک بولوار توس. این عروس به پلیس گفته من 7 سال با خانواده شوهر زندگی کردم و توی این 7 سال مدام بهش گله می کردم که بیا یه جای دیگه این شهر دور از مادرت یه خونه اجاره کنیم تا یه زندگی مستقل داشته باشیم، منم زیر سایه مادرت نباشم تا انقدر منو تحقیر نکنه. تحقیرای این مادر شوهر در واقع به خاطر پدر عروسش بود. پدر این دختر 10 سال قبل به اتهام قتل زندانی شده بود و همین ماجرا بهانه شده بود برای اونا تا مدام سرزنش و تحقیرش کنن. از سمت دیگه اون و مادر شوهرش نگاه مثبتی به هم نداشتن و اختلافاتشون هر روز بیشتر میشد،
جوری که دیگه نمیتونست نیش و کنایه های اونا رو تحمل کنه. همسرش هم میگفت فعلا توان مالی نداره که بخواد یه خونه دیگه اجاره کنه. این خانم میگه برای همین عقده های من روی هم انباشته شد تا جایی که شبا نمیتونستم راحت بخوابم. میگفت افکارم به هم ریخته بود و برای رهایی از این وضعیت باید قرصای اعصاب و روان استفاده میکردم تا بتونم شبو بخوابم. توی 3 مهر ماه چند تا قرص میخوره و خودش ادعا میکنه اصلاً توی حالت طبیعی نبوده و همونجا تصمیم میگیره بره طبقه پایین خونه مادر شوهرش و اونو بترسونه. دختر کوچیکش توی خونه خودشون توی طبقه 2 خواب بوده. این خانم میره توی آشپزخونه یه چاقو برمیداره و تیغه اون چاقو رو به سمت خودش میگیره. از پله ها میره پایین، در خونه مادر شوهرش رو باز میکنه و متوجه میشه مادر شوهرش توی آشپزخونه است. اما وقتی این خانم متوجه میشه عروسش اومده توی خونه، میاد توی سالن و روبروش میشینه. این عروس گفته اصلا توی حال خودم نبودم، فقط یادم میاد که اولین ضربه رو به شاهرگ گردنش وارد کردم و بعد از اینکه افتاد روی زمین چندین ضربه به بدنش زدم. اون با خودش فکر میکرد که اون روز فقط 5 ضربه چاقو به بدن مادر شوهرش زده، اما بعدها پزشک قانونی اعلام کرد که اون خانم مسن با 70 ضربه چاقو از دنیا رفته. بعد از قتلم برمیگرده طبقه بالا خونه خودش و اونجا متوجه میشه که دستشو با چاقو بریده، اما انقدر گیج بوده که یادش نمی اومده که این اتفاق براش افتاده. وقتی خواهر شوهرش برمیگرده خونه، این عروس تصمیم میگیره یه نقشه جدید بچینه و قتل مادر شوهرش رو بندازه گردن پدر شوهرش. به این دختر میگه وقتی تو خونه نبودی پدرت عصبانی برگشت خونه و با چاقو مادرتو به قتل رسوند و به من حمله کرد و باعث شد دست منم ببره. خواهر شوهرش بعد از شنیدن این حرفا فوراً با پلیس تماس میگیره و تمام این ادعاها رو به اطرافیان و پلیس منتقل میکنه و در نهایت پلیس میاد سراغ این عروس و دستگیرش میکنن. همسر این خانوم یعنی پسر مقتول توی یک فروشگاه به عنوان فروشنده کار میکرده که خواهرش باهاش تماس میگیره و وقتی خودشو به خونه میرسونه بدن مادرش رو میبینه که غرق در خونه. این مرد میگه همسرم اول مدعی شد که پدرم مادرم رو به قتل رسونده، اما بعد از چند ساعت پلیس مشخص کرد که عامل اصلی این جنایت همسر من بوده. این مرد میگه صبح روز حادثه من یه خونه ای رو برای اجاره کردن دیده بودم. با املاک قرار گذاشته بودم تا بعد از ظهر به همراه همسرم بریم برای بازدید و اگر پسندیدیم قرارداد رو امضا کنیم. اما متاسفانه چون سر کار بودم این موضوع رو به همسرم نگفتم و اون از اینکه قراره یه خونه مستقل اجاره کنیم هیچ اطلاعی نداشته. این خانم اگر چند ساعت صبر میکرد تا شوهرش از سر کار برگرده و دست به کار احمقانه‌ای نمیزد، الان مادر شوهرش زنده بود، دخترش بی مادر نمیشد و از همه سخت‌تر این بود که این مرد الان توی یک دوراهی بزرگ قرار گرفته بود. نمیتونست مادر دخترش رو قصاص کنه، از طرف دیگه نمیتونست اون رو ببخشه. وقتی این خانومو داشتن منتقل میکردن به زندان مدام با گریه فریاد میزد، میگفت من همتون رو دوست داشتم، فقط میخواستم یه زندگی مستقل داشته باشم. آلت قتاله یعنی چاقو توی سرویس بهداشتی خونه پیدا شد، اما نتیجه نهایی این پرونده هیچ وقت رسانه‌ای نشد و ما متوجه نشدیم که این خانوم اعدام شد یا بخشیده شد و برگشت سر خونه و زندگیش. به نظرتون توی قتل‌های خانوادگی این چنینی مقصر اصلی کیه و اصلاً یه زن به کجا میرسه که قید زندگیش، بچهش، همسرش و همه چیزو به خاطر حرف مردم یا رفتارشون میزنه و زندگی خودش و خانواده های دیگر رو تباه میکنه؟ در کل قتل توی هیچ شرایطی قابل توجیه نیست مگه زمانی که جونتون
واقعا توی خطر باشه یا یه نفر قصد داشته باشه بهتون تجاوز کنه که توی اون شرایط هم شما اجازه ندارید مرتکب قتل بشید، چون باید بتونید بعدها خیلی از موارد رو ثابت کنید که در حین دفاع از خودتون مرتکب قتل شدید و باز هم به ضرر خودتونه، چون به راحتی رهاتون نمی‌کنن. میدونم خیلی از خانوما زیر فشار روانی از طرف خانواده همسرشون بمبارون میشن، اما مرتکب قتل شدن در واقع مثل این میمونه که خودتو بندازی توی چاه بزرگ و عمیق که هیچ انتهایی نداره. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظرات و تجربه هاتون توی کامنت ها هستم و اگر تا این لحظه این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هایپ کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.